زنی که مدت‌ها رابطه جنسی نداره چه کار کنه؟ یه خانومی تو مشاوره میگفت دیگه حسی به بدنم ندارم چون خیلی وقت رابطه جنسی نداشتم. تو اگر جای اون بودی با نیازت چه کار میکردی؟ امروز میخوام در این مورد با هم صحبت بکنیم. سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. لطفاً ساب، لایک و زنگوله رو فراموش نکنید. همتون رو دوست دارم. خیلی وقتا پیش میاد که یه خانم توی یک بازه زمانی طولانی هیچ رابطه جنسی نداره. حالا یا به خاطر مجرد بودن، طلاق یا متأهل بودن و سردی تو رابطهشون، یا مهاجرت و فاصله فیزیکی میتونه باشه که با همسرش داره، یا اصلا تصمیم گرفته خودش به تنهایی زندگی کنه و فعلا اولویت زندگیش چیز دیگه ایه. ولی چیزی که نمیتونیم نادیده بگیریم اینه که نیاز جنسی یه بخش طبیعی از وجود انسانه، چه زن باشه چه مرد. خیلی ها تصور میکنن فقط مردا هستن که بدون رابطه اذیت میشن، اما واقعیت اینه که خیلی از خانوما هم وقتی رابطه ای ندارن از نظر روانی و جسمی و حتی احساسی دچار تغییراتی میشن که خودشون هم شاید ندونن دقیقاً از کجا اومده. یکی از دوستانمون میگفت چرا من بعد از مدت‌ها رابطه نداشتن اینقدر عصبی و زودرنج شدم؟ این احساسات میتونه کاملا طبیعی باشه، چون وقتی نیاز جنسی از زندگی یه خانم حذف میشه طبیعتا تغییراتی در بدن و روانش به وجود میادش که خیلی وقتا به راحتی قابل شناسایی نیست. حالا این تغییرات فقط جسمی نیستن. واقعیت اینه که نداشتن رابطه جنسی تو بلند مدت میتونه روی اعتماد به نفس خانم هم اثر بذاره. یکی از خانوما تو مشاوره میگفت من دیگه خودم رو زن نمیدونم. نه اینکه حتما بخوام سکس داشته باشم، ولی انگار بخش زنونه وجودم خاموش شده. این جمله خیلی حرف پشتش هست. این نیاز وقتی پاسخ داده نمیشه کم کم به یه نوع بی‌حوصلگی، بی‌توجهی به خود تبدیل میشه. کم کم احساس میکنیم دیگه اون زن جذاب و خواستنی که قبلا بودیم نیستیم. احساسات خودمون رو گم میکنیم و این ممکنه حتی به افسردگی و اضطراب هم منجر بشه. شاید باور نکنید، اما خیلی از خانوما حتی بعد از مدت‌ها رابطه نداشتن این احساسات رو بروز نمیدن، چون هیچ وقت به طور مستقیم بهش فکر نکردن یا نمیخوان حس ضعف یا کمبود کنن. خیلی از خانوما خودشونو با نقش مادری، کاری یا اجتماعی جایگزین میکنن و به ظاهر قوی و مستقل میمونن، ولی ته دلشون یه خلأ کوچیک وجود داره. این خلأ باعث میشه که توی شبها وقتی تنها میشن یا وقتی در موقعیت‌های مختلف قرار میگیرن احساس کنن که چیزی کم دارن. یه خانمی که مدیر موفقی هم بود توی مشاوره میگفت همه فکر میکنن من یه زن قویم، ولی واقعیتش اینه که شبها که میخوابم یه بغض توی گلومه که هیچ کس نمیفهمه از چیه. اون بغض همون نیازه، همون نیاز به در آغوش کشیده شدن، دیده شدن، خواسته شدن بدون اینکه لزوماً سکس باشه، حتی فقط یه رابطه امن و نزدیک انسانی. نیاز به لمس، به توجه، به اینکه یک نفر تو رو بخواد و تو رو به عنوان یک انسان با تمام نیازهای جسمی و عاطفیت بپذیره خیلی مهمه. پیشنهاد میکنم اگه میخواهید نکات بیشتری رو بدونید، چهره زن یه هفته بدون سکس چی میشه رو ببینید. لینک رو براتون گذاشتم. خوشحال میشم نظرتون رو برام بنویسید. یه آقایی تو مشاوره میگفت من نمیفهمم چرا خانومم اینقدر بی‌حوصلگی میکنه. شاید چون ماها رابطه جنسی نداشتیم. این حرف خیلی نکته‌دار و عمیقه. خیلی وقتا زنها وقتی نیاز جنسیشون نادیده گرفته میشه یا اصلاً ارضا نمیشه
به شکلی ناخواسته دست به واکنش‌های عاطفی میزنن که شاید هیچ ربطی به رابطه جنسی هم نداشته باشه. مثلا اون خانم که بی‌حوصلگی و عصبانیت پیدا میکنه ممکنه احساس کنه که دیگران او رو فقط به عنوان یک مادر یا یک همسر میبینن، نه یک زن کامل که نیازهای جسمی و عاطفی هم داره. این احساسات میتونن به کمبود اعتماد به نفس و حتی به مشکل در ارتباطات با همسرشون منجر بشن. بعضی خانوما خودشونو با چیزای دیگه سرگرم میکنن، مثل کار، درس یا سفر یا رسیدگی به ظاهرشون، حتی با ارتباطات عاطفی سبک مثل چت و معاشرت در فضای مجازی. اما مهم اینه که نیاز جنسی فقط جسمی نیست، بلکه یک پیوند عمیق با روان فرده. اینجا هستش که خانوما باید یاد بگیرن که این نیاز رو از جنبه‌های مختلف مورد توجه قرار بدن. وقتی یه زن رابطه ای نداره، اون تماس انسانی، اون لمس، اون توجه، دیده شدن از زندگیش حذف میشه و این حذف توی دراز مدت باعث یه جور فراموشی نسبت به خودش میشه. فراموش میکنی لمس شدن چه حسی داره، دیده شدن از نگاه کسی که میخوادت چه لذتی داره، یا حتی حرف زدن عاشقانه و مهربونانه. یکی از خانوما تو مشاوره میگفت من نمیدونم باید با ایمیل چه کار کنم، نمیخوام وارد رابطه اشتباهی بشم، نه میتونم همیشه نادیده بگیرمش. این بلا تکلیفی یکی از چالش‌های اصلی زنه در دنیای امروز، مخصوصا تو فرهنگایی که حرف زدن درباره نیاز زن هنوز یه جور تابو یا شرم حساب میشه. این که بخوای به کسی بگی من نیاز به توجه دارم، نیاز به لمس دارم، نیاز دارم احساس کنم، خواسته بشم، برای خیلی از خانوما یه کار سخت و دلهره آوره. چرا؟ چون جامعه همچنان زن رو به عنوان یک موجود بی عیب و نقص میدونه که باید همیشه خودش رو کنترل کنه. اما این تنها بخشی از ماجراست. نیاز جنسی یه نیاز طبیعی و انسانیه که نباید به راحتی ازش گذشت. برای اینکه زنا رو بهتر بشناسید، پلیلیست شناخت زنا رو باز کنید. ویدیوهای عالی رو در اونجا گذاشتم، حتما انتخاب کنید، ببینید و نظرتون رو برای من بنویسید. حالا سوال مهم اینه که یک زن اگر بخواد سالم بمونه چطور باید با نبود رابطه کنار بیاد؟ اول از همه باید با خودش صادق باشه، بدون قضاوت، بدون انکار، فقط ببینه الان چه حسی داره. دوم این احساسات رو خفه نکنه، بلکه بشناسدش و براش راهی پیدا کنه. مثلا با بدن خودش مهربون باشه، ورزش کنه، لمسش بکنه و این تجربه رو داشته باشه. باید این واقعیت رو پذیرفت که حتی اگر رابطه جنسی در حال حاضر در دسترس نباشه، هنوزم راه‌های مختلفی برای مراقبت از خود وجود داره. بعضی خانوما هم وارد رابطه های سطحی میشن فقط برای رفع نیاز، ولی بعدش بیشتر احساس تنهایی میکنن، چون اون چیزی که زن واقعا میخواد فقط تماس فیزیکی نیست، تماس روانیه. اینکه توی چشم طرف مقابل نگاه کنه و حس کنه من دیده میشم، من خواستنیم، من زنده‌ام. نبود رابطه جنسی طولانی مدت مثل خاموش شدن یک بخش از زندگیه. نه اینکه همه بخش نابود بشه، ولی یه بخشی از زندگی رنگ نمیگیره. یه خانمی میگفت چند سالی هست رابطه نداشتم، ولی میدونم که هیچ چیز نمیتونه جای این احساس رو پر کنه. این نشون میده که حتی اگر سالها رابطه نباشه، هنوز هم نیاز به اون ارتباط انسانی و طبیعی وجود داره. قرار نیست همه نیازها همین حالا برآورده بشه، ولی هیچ نیازی هم نباید فراموش بشه. فقط باید یاد بگیریم که چطور سالم باهش
کنار بیاییم. حالا شما به هم بگید به نظرتون اگر یک زن چند سال سکس نداشته باشه واقعا چه اتفاقی براش میفته؟ اگر تجربه‌ای داشتی یا نکته‌ای هست که فکر میکنی نگفتم حتما برام بنویس، چون حرف زدن درباره این موضوعات کمک میکنه تابوها بشکنه. یادت نره لایک کنی، ساب کنی و زنگوله رو بزنی تا همیشه کنار هم باشیم.